با عرض درود و خسته نباشید خدمت همه دوستان عزیز. امروز میخوایم یه مقدار راجع به فولدر بندی و دسته بندی فایل هایی که شما حالا وارد پریمیر میکنید صحبت کنیم. اول از همه خیلی خوبه که بدونید تدوین بر پایه نظم جلو میره. یعنی اگر شما نظم بهتری داشته باشید خب قاعدتا توی کارتون هم تاثیر داره. حالا میتونید دسته‌بندی فایل هاتون رو از داخل اون هاردی که توش کار میکنید هم انجام بدید قبل از اینکه داخل پریمیر این کارو بکنید، که خیلی به پیدا کردن فایل ها و فوتیج ها و صداها و ویدیوهایی که شما دارید کمک میکنه. بعد از اونم میتونید داخل خود پریمیر این فایل ها رو دسته‌بندی کنید که الان بهتون میگم به چه صورته. در پنجره بین پایین گوشه سمت راست یه علامت فولدر داره که شما اگه روی اون کلیک کنید براتون یه فولدر جدید ایجاد میکنه توی همون بین که میتونید اسمشو تغییر بدید. مثلا من الان میزنم ویدیو که ویدیوهامو همه رو وارد این فولدر بکنم. شما میتونید فولدرهای دیگه هم بسازید، مثلا مثل موزیک، مثل صدا که الان من یه فولدر موزیک ساختم و حالا یه فولدر ساوند برای صداها بر فرض مثال. و حالا این فایل هامو دونه دونه انتخاب میکنم. حالا هر کدومو که خواستم اول از توی هاردم وارد نرم افزار کردم انتخاب میکنم و با درگ و دراپ کردن روی اون فولدر مورد نظرم اونا داخل اون انتقال پیدا میکنه. الان ببینید پایین این فولدر تعداد فایلامو نوشته و وقتی که وارد این فولدر بشم میتونم فایلامو دوباره بهشون دسترسی داشته باشم. و اگر بخوام این پنجره رو ببندم میتونم روی زبون سمت راستش کلیک کنم و کلوز پنل رو انتخاب کنم و بسته میشه. میتونم برگردم به زبونه قبلی و همون پنجره بینم رو داشته باشم.